درود به همه دوستان. من یک ماهی نتونستم براتون ویدیو تو کانال بذارم. گفتم که براتون بگم چه اتفاقی افتاده. یه تجربه‌ای داشتم، بد و خوبش رو گفتم براتون توضیح بدم، به خاطر اینکه برای اونایی که تو استرالیا زندگی میکنن شاید یه روزی یا میان استرالیا براشون امکان داره یه همچین تجربه خدا نکرده اتفاق بیفته. 0 تا 100 این اتفاقی که برام افتاده سعی میکنم توی ویدیو کوتاه براتون توضیح بدم. 5 فوریه بود، من داشتم برمیگشتم میومدم خونه که نزدیکای خونه توی یه میدون یک ماشینی با سرعت 50 تا مستقیم بدون ترمز اومد زد توی سمت چپ ماشین من، در جلو، در عقب و یه مقدار از گلگیر عقب. توی استرالیا ما سمت راست رانندگی میکنیم، فرمون سمت راست، شاگرد سمت چپه و قانون تو استرالیا میگه که هر کسی که توی راندباد باشه حق تقدم با اونه و هر کسی از سمت راست توی راندباد بیاد، شما اگه راه مستقیم میرید شما باید وایسید تا اون ماشینی که از سمت راست میاد یا اون ماشینی که داره گردش از سمت راست میکنه رو باید وایسید اول اون رد چه، بعد شما میتونید برید. و منم راهنمای سمت راست رو زدم. یه آقایی بود توی این همه آدمای دنیا، این آقای ایرانی بود، 87 ساله، مستقیم اومد زد سمت چپ ماشین و متاسفانه 3 تا از ایربگ های ماشین من باز شد. وقتی که ماشین توی ایربگاش باز شه، فکر میکنم، حالا نمیدونم همه ماشینا اینجوریه، ماشین من خود به خود دیگه روشن نمیشه، به خاطر اینکه میگم برای مسئله سیفتی، برای اینکه حادثه‌ای درست نکنه اون ماشین دیگه استارت نمیخوره. خب وقتی که تصادف کردیم بعد باید چیکار کنید؟ همون موقع که تصادف کردید گوشیتون رو بردارید. اگه مشکل جانی نبود لازم نیست شما به آمبولانس یا به پلیس زنگ بزنید، اما 2 تا شرط داره. اگه فقط تصادف خالی بود باید بیایم پایین، از صحنه فیلم بگیرید یا عکس بگیرید. اگه دش کامرا داشته باشید، دوربینایی که روی ماشین سوار میشه، خیلی به دردتون میخوره برای زمانی که میخوایم به بیمه داستانو بگید. بعد گواهینامه اون شخصی که باهاتون تصادف کرده رو باید ازش عکس بگیرید، شماره تلفن اون شخص رو باید بگیرید. اگه هم بتونید بیمه نامه طرف و اون پلیسی که داره رو بتونید بگیرید خیلی خوبه، که تو اون مواقع اصولا کسی بیمه نامه شمارش همراهش نیست. بهترین گزینه همینه. اگه ماشینتون مثل ماشین من مشکلی پیدا کرد که مجبور شدید که زنگ بزنید به تو یا جرثقیل که بیاد این ماشین رو ببره، اولین گزینه اگه بیمه دارید که جرثقیل رو ساپورت میکنه، زنگ بزنید به بیمه. اگه زنگ نزنید به بیمه و شما هر جرثقیلی بیاد ماشین رو بهش بدید، بعدن هزینه این جرثقیل رو ازتون میگیرن که بستگی به اون مسافت داره که فکر کنم بالای 400-500 دلار میشه. من زرنگی کردم، همون بعد تصادف زنگ زدم به بیمه خودم و بیمه خودم هماهنگ کرد با یه دونه جرثقیل که ماشین رو ببرن. گزینه دوم اینه که اگه کسی جانی اتفاق براش افتاده باشه حتما باید به پلیس زنگ بزنید، اما اگه نه فقط ماشینتون رو سوار جرثقیل کردن، باید یه وبسایتی داره که برای پلیس، باید حتما برید اونجا، توش زده که شما چجوری تصادف کردین، کی مثلا از کدوم سمت اومده، یه توضیحاتی مختصر داره که بهتون یه کد رفرنس میده. اون کد رفرنس رو شما باید به بیمه ارائه کنید که من اینو نمیدونستم. بعدن که با پلیس صحبت کردم به من گفت باید این کار رو میکردی که من انجام دادم. خب گزینه‌های بعدی چیه؟ بعد از اینکه شما عکس گرفتید، فیلم برداری کردید، اصلا هم لازم نیست برای مقصر بودن کی مقصر و اینا اونجا بحث کنید. این اتفاق برای من افتاد به خاطر اینکه این آقایی که با من تصادف کرد سنش زیاد بود و قبول نمی‌کرد که گواهینامه‌شو بده. شما تو هر صورتی، چه مقصر باشید چه مقصر نباشید، موظفید که گواهینامه‌تون رو به اون طرف مقابل بدید که ازش عکس بگیره. شماره تلفنتون هم بدید که برای که شماره ها رو رد و بدل کنید، شماره تلفنتون که بتونید بعداً با هم در ارتباط باشید. اگه لازم باشه مثلا شما پلیسی بیمه داشته باشید به هم دیگه بدید، خیلی به درد میخوره توی یه سری از موارد. خب بعدش چه اتفاقی میفته؟ بعدش که شما اگه ماشینتون که راه بره که سوارش میشید میرید به بیمه‌تون زنگ میزنید. ما اینجا 2 مدل بیمه داریم.
یه دونه فول پارت، یه دونه هالف پارت. فول پارت میشه فول اینشورنس، یعنی شما موقعی که تصادف کردید یه اکسسی داره، اون اکسس یعنی که یه مبلغی اگه شما مقصر باشید باید به بیمه بدید، بعد دیگه شما کاری به چیزی ندارید، چه مقصر باشید چه نباشید، هم ماشین شما رو درست میکنه هم ماشین اون طرفی که باش تصادف کرد. اما اگه شما مقصر نباشید ماشین شما رو درست میکنن و اون اکسسش رو اون کسی که به مقصر بوده اون هزینه‌شو میده. و اینکه اگه هاف پارت هم داشته باشین، اون اگه شما مقصر باشین هزینه ماشین روبرویتون رو میده، اما اگه مقصر نباشین ماشین شما رو درست میکنه، اما اگه مقصر باشین ماشین شما رو درست نمیکنه. حالا توی این مورد من مشکلم از اون لحاظ نداشتم. هایر کار داشتم که میتونستید ماشین اجاره کنید، یعنی ماشین رو بهتون میدن، بستگی به اون قراردادتون داره، 14 روز مینیمومه، بعضی موقع دارن آنلیمیتده، بستگی داره شما مقصر باشید. توی اون پلیسی قراردادتون نوشته که بعد این داستانا شما اگه ماشینتون کار میکرد که سوار میشید، بعد به بیمه‌تون زنگ میزنید، هماهنگ میکنید که ماشین رو بوک میکنید برای تعمیر. اگه هم ماشین رو جرثقیل برد که میگفتم با بیمه هماهنگ میکنید که کدوم جرثقیل برای خود بیمه باشه یا طرف حساب با بیمه‌تون باشه که بتونه این ماشین رو ببره همون جایی که باید ببره برای تعمیر، مگر نه مجبورید هزینه‌های الکی از جیبتون بدید. مرحله بعدی چیه؟ توی تجربه‌ای که من داشتم، خب من مقصر نبودم، اکسس ندادم و بیمم فول بود، هایر کار داشتم، ماشین رو یه ماشین بوک کردم بهم دادن. و اگه زرنگ باشید تو این موارد، بخاطر اکثرا ماشین رو که میخوان بهتون بدن آدرسش با جایی که شما زندگی میکنید یا کار میکنید دورتره. اگه بتونید با خواهش و با منطق باشون صحبت کنید، اون هزینه‌ای که شما باید تاکسی یا اوبر بگیرید تا اونجایی که ماشین رو میخوام بهتون بدن و میتونید یه حدودش رو بندازید گردن بیمه، اون پول رو شما میدید، بعدم رسیدش رو میفرستید برای بیمه. من این کار رو تونستم انجام بدم. به من رفتم تا جایی که مثلا برام ماشین رو بوک کرده بودم، حدوداً 24 کیلومتر با من فاصله داشت، $50 رو بیمه قبول کرد که پرداخت کنه. وقتی یه رفتم اونجا ماشین رو گرفتم، بعد پروسه برای این میمونه که ماشین رو درست کنن. اگه ماشینتون قابل درست شدن باشه بیمه اکثرا درست میکنن، لایف تایم گارانتی میدم. بخوام من این تجربه رو قبلا داشتم که با یه ماشین دیگه که کسی به من زده بود، وقتی درست میکنن میگن لایف تایم گارانتی، یعنی که تا آخر عمرتون بهتون گارانتی میدن اگه رنگشو که مثلا بریزه، عوض شه، هر اتفاقی بیفته. اما اگه ماشینتون مثل ماشین من بشه، اگه ایربگاش باز شه، بستگی به قیمت ماشین داره. اگه قیمت ماشین زیاد نباشه، یعنی که هزینه تعمیرش از قیمت ماشین بیشتر باشه، ماشینتون راید آف میشه. یعنی چی؟ یعنی که ماشینتون رو از خارج میکنن، پلاکشو کنسل میکنن، پول این ماشین رو میدن بهتون. بستگی باز به چند حالت داره. اگه ماشینتون راید آف شه، شما بنا به اون قرارداد بیمه‌ای که دارید دو حالت داره، یا زده که یه قیمتی رو فیکس کردید، مشخص کردید، بهش میگن اگری ولیو، که مشخص کردید که چقدر قیمت ماشینتونه، که اگه شما از این روش استفاده کنید اصولا یک ذره قیمت بیمتون ماهیانه و سالیانش بیشتر در میاد. اما اگه یه همچین اتفاق بیفته، اون قیمت که شما با هم توافق کردین رو میگیرید. اما برای من این اگری ولیو قبول نکرده بودم و اومده بودم روی مارکت ولیو اینو بیمه رو مشخص کردم، تنظیم کردم قبلا. خب هزینه ماهیانه یا سالیانه بیمه ارزونتر در می اومد، اما قیمتی که بیمه براتون مشخص میکنه قیمتیه که تو بازار اینا میرن، مثلا مثل کارسل، وبسایت هایی هست مثل کارسل که میرن اونجا چک میکنن، نمیرن بالاییاشو نگاه کنن، میرن پاییناشو نگاه میکنن. مثلا اگه 10 تا ماشین باشه، اینا میرن 5 تا پایین رو نگاه میکنن و میانگین بین اون 5 تا پایین بنا به اون کیلومتر و اون سالی که ماشین شما هست اون مبلغ رو مثلا بهتون آفر میدن. برای اتفاقی که برای من افتاد، من ماشینم 2014 بود، 101,000 کیلومتر رفته بود،
101,000 تا برای ماشین من زیاد بود. اصولا ماشینایی که آلمانیان قیمتشون اگه کیلومترشون بالای 100,000 تا بشه زیاد راحت نیست برای فروشش، قیمتش خیلی میاد پایین. به من بیمه زنگ زد بعد یک هفته، گفت ماشینتون راید آف شده، ما مبلغ $12,029 ما بهتون این مبلغیه که میتونیم بدیم. بعد من یه تجربه جدید برام بود، یه مقدار در موردش تحقیق کرده بودم، کارسل رو چک کرده بودم، فیسبوک مارکت رو چک کرده بودم و با یه چند تا از دوستام که تجربه داشتن مشورت کردم. بهشون گفتم نه این مبلغ خیلی کمه. من رفتم تو کارسل یه سری قیمت‌های دیگه پیدا کردم که اون اصلا میگفت غیر ممکنه، ما آخرین آفری که بهت میدیم 13,000 تاست. که من گفتم نه من قبول نمی‌کنم، من کجا میتونم شکایت کنم؟ که گفتن ما یه دیپارتمان دیگه داریم که اینو یه بار دیگه چک میکنه. گفت اما مقدار به طول 1 ماه طول میکشه اینو بخوان چک کنن. گفتم مثلا مشکل نداره. به نظر من این مبلغ ماشین که شما میخواین بدید برای من قابل قبول نیست. من مبلغ $16,000 بهشون گفتم که این پروسه رفت برای یه سازمان دیگه ای، برای بیمه یه دیپارتمان دیگه ای تو بیمه که برای من ایمیل فرستن که این پروسه 1 ماه طول میکشه. من راستش رو بخواید دیگه وای نستادم که این پولو برام واریز کنم. من ماشین خودم رو رفتم انتخاب کردم، همون ماشین رو یه بار دیگه خریدم، عکساشو براتون میذارم. 2018 این بار خریدم، 2014 بود، کیلومترش هم نسبتا خیلی پایین بود، 38,000 تا بود. بعد دیگه ماشین بیمه رو هم تحویل دادم. یه سریای ماشین رو نگه میدارن مثلا به خاطر اینکه بیمه مثلا مجبور شه که زودتر کارتون رو انجام بده. من راستش بخوای مسئولیتش رو قبول نمی کنم. برای من این ماشینی که بیمه مثلا هایر کاری که بهتون میدن خیلی پلیسی های سخته، اگه خطی بیفته اتفاقی براش بیفته هزینه های زیادی ازتون میگیرن. برای همون من همون یه هفته بعدش رفتم ماشینشون رو بهشون تحویل دادم، وایستادم تا بیمه نتیجهشو بهم بگه. بعد 3 هفته بعدش بیمه برای من اون دیپارتمان دیگه که قرار بود که این کامپلاین شکایت رو چک کنه برای من یه ایمیل زد که ما مبلغ $13,000 که بهت گفتیم این مبلغ درسته، ما چک کردیم و ما برای حسن نیت بهتون $1,500 جدا میدیم. اگه میخواین این پرونده رو الان ببندیم، اگه نمیخواین ما به شکل رسمی جوابتون رو بدیم. منم راستش رو بخوایم میدونم که از پس بیمه نمیشه به این راحتی ها برآمد، اونا وکیلای گردن کلوف دارن. خب قیمت ماشینم مشخص، برای همون من قبول کردم و این پرونده رو بستم. بیمم دو پیمنت بهم پرداخت کرد، یه 13,000 تا یه 1,500 تا. من گفتم این تجربه رو بهتون بگم، خدای نکرده براتون اتفاق افتاد میتونید از این روش استفاده کنید، شاید بتونید یه مقدار به اون ضررتون کمتر باشه. بخواید بالاخره شما میخواید ماشین بخرید، اون پلاک قبلی رو که کنسل کردن اون یه کنسلیشن فی داشت، اون ازم کم کردن. بعد اینشورنس، اون بیمه، سازمان بیمه اون مبلغ بیمه‌ای که من برای 1 سال داده بودم هر چقدر مونده بود و بهم پس نداد، گفت قابل ریفاند نیست، قابل پس دادن نیست. و اینکه من ماشین جدیدم که گرفتم وقتی پلاکشو زدم حدوداً 600 و خورده من بابت حدوداً $20,000 قیمت ماشین پول بهش میگن استم دیوتی یا همون پول سند زدن تو ایران بهش میگن یا انتقال، این هزینه رو دولت ازتون میگیره. ما در هر حال شما یه مقدار پولی از دست میدید. بر همون اگه بتونید از این روشی که از این تجربه که من داشتم میتونید استفاده کنید، شاید ضررتون کمتر بشه، این هزینه‌هاتون رو کمتر میکنه یا یه مقدار هزینه‌هاتون رو جبران میکنه. من امیدوارم بتونم براتون ویدیوهای بهتری درست کنم. متاسفم که این ویدیو اینجوری شد. من سعی میکنم که حداقل ماهیانه تا توانم بشه بتونم 1 یا 2 تا ویدیو براتون درست کنم. به زودی میبینمتون با ویدیوهای قشنگ. ویدیو فقط من صحبت کردم، چیزی نبود بهتون نشون بدم. تا ویدیو بعد، خدا نگهدار. See you.